سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب گفتیم یه آپدیت براتون داشته باشیم روی استراتژی شورت وینر یا STWی که ما حدوداً 1 ماه و چند روز پیش بهتون معرفی کردیم و هر روز براتون آپدیت میذاشتیم که اگر که در واقع این استراتژی رو استفاده میکردیم چه اتفاقی میافتاد و این که گفتیم یه آپدیت کلی دیگه براتون بذاریم که ببینید که در واقع این استراتژی چه وین ریتی داشته از همون روزی که ما این استراتژی رو معرفی کردیم تا الان و یه دید کلی دیگه بهتون بدیم. خب همینجوری که توی این تصویر دارید میبینید از تاریخ 18 در واقع جولای تا امروز این اتفاقاتی بوده که افتاده و ما میتونیم ببینیم که هر روز کوین برتر چی بوده و به چه درصدی رشد کرده بوده. یعنی محور در واقع وای ها سمت چپ داره نشون میده که چند درصد ما برای اون کوین برتر رشد کردیم و توی پرانتز چیزی که داره نشون میده اون میزان تغییراتش در فردای اون روز بوده. مثلا ارز فورث که اینجا حدوداً 14% رشد کرده بوده تاریخ 18 هم، تاریخ 19 هم حدوداً 7% ریزش داشته. پس اگر ما این ارز فورتی که تو صرافی بایننس بهترین عملکرد رو داشته در تاریخ 18 هم رو همون اول 19 هم شورت میکردیم، در واقع شورت وینر میکردیم، ما حدودا 7% سود میکردیم بابتش. و شما میتونید ببینید که برای بقیه روزها اینجا چه اتفاقی افتاده. خب بیشترین چیزی که من اینجا دارم میبینم الان، مثلا فرض کنید تاریخ 23 جولای ارز OGN بوده که حدودا نزدیک به 62% رشد کرد و فردای همون روز نزدیک به 23% ریزش داشته. و خب تا همین امروز هم ما الان داریم میبینیم که چه اتفاقی افتاده و ارز BLZ که با حدودا 31.2% مثبت بسته شد تا الان حدودا 4% منفی بوده. و این اتفاقات کلی این استراتژی بوده که ما میتونستیم در واقع از همون روزی که به شما معرفی کردیم استراتژی رو تا الان داشته باشید و به صورت کلی تر میتونیم این ریزالت رو ببینیم. من باز تصویر رو یکم بهتر میکنم که بتونید ببینید چه اتفاقی افتاده. در واقع این چیزی که الان ما توی این تصویر داریم میبینیم از 35 روزی که ما در واقع به شما معرفی کردیم استراتژی رو 28 روز وینر داشتیم. در واقع ما الان وین ریت حدوداً 80% رو برای این استراتژی از اون روز تا الان تجربه کردیم. و خب دارید میبینید که ما حتی اون کوین 10% هم رشد میکرد، یعنی کوین برتر ما 10% هم رشد میکرد، 80% احتمال ریزشش بوده و باز فرقی نمیکرد 20% هم رشد میکرد، 81% و به همین منوال. و ما کلا این استراتژی رو تو ویدیوهای قبلی کامل توضیح دادیم و شما میتونید برید ویدیو رو که ما این استراتژی رو معرفی کردیم از اول ببینید یا اگر سوالی داشتید از ما بپرسید. ما این استراتژی رو چون دیگه از مرحله تستمون رد شده دیگه روزانه ریزالت هاشو در واقع توی کانال تلگراممون نمیذاریم و هر چند وقت یک بار آپدیت رو به همین صورت ارائه میکنیم. ولی باز اگر که دوست داشتید ما این کار رو انجام بدیم و برای شما روزانه این استراتژی رو ریزالتش رو تحلیل بکنیم و بذاریم توی کانال، حتما به همون اطلاع بدید. بازم ممنون.